أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم۔ تختی نمبر 11 کا دوسرا حصہ۔ یا زبر ہا یہ دال دیر یدی یہدی، یا پیش غین یغ نون دیر ینی یغنی، الف زبر لام ال، قاف زبر طاقت القت، الف زبر میم ام، ہا زیر لام ہل امہل، الف زیر قاف اق، را زبر الف را اقرا، فا زبر را فر، غین زبر با غب فرغب، فا زبر نون فن، صاد زبر با صب فنصب، واو زبر نون ون، حا زبر را حر ونحر، الف زبر خا اخ، را زبر را اخرا، جیم زبر جا اخرجا، الف زبر را ار، سین زبر سا ارسا، لام زبر لا ارسلا، الف زبر غین اغ، طا زبر طا اغطا، شین زبر شا اغطاشا، الف زبر فا اف، لام زبر لا افلا، حا زبر حا افلحا، الف زبر کاف اک، را زبر را اکرا، میم زبر ما اکرما، الف زبر لام ال، ہا زبر ہا، میم زبر ما الہما، الف زبر نون ان، شین زبر شا انشا، را زبر را انشرا، الف زبر نون ان، قاف زبر قا انقا، ضاد زبر ضا انقضا، دال زبر میم دم، دال زبر دا دم دا، میم زبر ما دم دما، عین زبر سین عس، عین زبر ع عسعا، سین زبر سا عسعسا، الف زبر عین اع، با پیش بو اعبو، دال پیش دو اعبدو، نون زبر عین نع، با پیش بو نعبو، دال پیش دو نعبدو، یا زبر خا یخ، را پیش رو یخرو، جیم پیش جو یخرجو، یا زبر حا یح، سین زبر سا یحسا، با پیش بو یحسبو، یا زبر شین یش، را زبر را یشرا، با پیش بو یشربو، یا زبر شین یش، ہا زبر ہا یشہا، دال پیش دو یشہدو، تا زبر را تر، ہا زبر ہا ترہا، قاف پیش قو ترحقو، تا زبر عین تع، را زر ری تعری، فا پیش فو تعرفو، الف پیش قاف اق، سین در سی اقسی، میم پیش مو اقسمو، یا پیش با یب، دال در دی یبدی، حمزہ پیش او یبدئو، یا پیش نون ین، فا زبر فا ینفا، خا پیش خو ینفخو، یا زبر نون ین، قاف زبر قا ینقا، لام در لی ینقلی، با پیش بو ینقلبو، یا پیش یو، واو زبر سین وس یوس، واو در وی یوسوی، سین پیش سو یوسوسو، ثا زبر ثا، قاف پیش قو ثاقو، لام زبر تالت ثاقلت، حا پیش خو، شین در شی حشی، را زبر تارت حشرت، سین پیش سو، طا در تی سوتی، حا زبر تحت ستحت، کاف پیش کو، شین در شی کشی، طا زبر تاتت کشیتت، نون پیش نو، شین در شی نشی، را زبر تارت نشیرت، نون پیش نو، صاد در شی نسی، با زبر تابت نصیبت، الف زبر آ، ثا زبر را ثر اثر، نون زبر نا اثرنا، واو زبر وا، سین زبر تاسط وسط، نون زبر نا وسطنا، فا زبر فا، را زبر غین رغ فرغ، تا زبر تا فرغتا، تا زبر الف تا، تا پیش و تو تأتو، نون زبر نا تأتونا، یا پیش سین یس، قاف زبر با قو یسقو، نون زبر نا یسقونا، یا زبر فا یف، عین زبر ع یفع، لام پیش و لو، نون زبر نا یفعلونا،